چند وقت پیش مامانم ازم خواسته بود واسه نمک پاشای خونه یه دونه پایه بسازم که حالت پیش دستی داشته باشه و نمک پاشا رو توش قرار بده. امروز تصمیم گرفتم بسازم و شما هم همراه هم باشین تا ببینیم نتیجهش چجوری میشه. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارته. من توی کانالم آموزش سفالگری با دست رو توی خونه بهتون یاد میدم تا بتونین تجربه سفالگری رو توی خونه بدون نیاز به کوره داشته باشین. امروز قراره با هم یه بشقاب بهاری بسازیم که تم بهاری داره و اینجوری خوشگله. حتما تا آخر ویدیو همراه هم باشین چون قراره که تکنیک‌های نقاشی و ساخت رنگ‌های پاستیلی که توی این کار استفاده کردم و هم بهتون توضیح بدم. پس بریم که شروع کنیم. امروز همونطور که میبینین من از گل سفال یا همون خاک رس استفاده میکنم. اینا ابزارهایی هستن که برای امروز نیاز دارین، اسفنج لازم دارین و همینطور آب. شما میتونین از خمیر هوا خشک استفاده کنین. خمیر مجسمه هوا خشک رو توی دیسکریپشن من لینک معرفیاشو براتون گذاشتم. میتونین ویدیوهای قبلی رو بهشون مراجعه کنین و خمیر مجسمه‌ای که میخواین رو تهیه کنین. بعد از اینکه خمیرتون رو ورز میدین باید با وردنه سطح خمیر رو پهن کنین و بعد بشقابتون رو برش بدین. این همون تکنیک اسلپ هست که توی جلسات قبلی بهتون آموزشش رو کاملا توضیح دادم. برای ساخت بشقاب همونطور که گفتیم ما فقط میتونیم از تکنیک اسلپ کار کنیم، استفاده کنیم. یکی از ساده ترین روش هایی هستش که میتونیم باهاش بشقاب بسازیم و این کار خیلی ساده و آسون و در این حال قشنگه. حالا مرحله به مرحله بهتون نشون میدم. برای برش دادن قالب دایره بشقابتون میتونید از یه بشقاب دیگه به عنوان یه الگو استفاده کنین و دور تا دورش رو برش بدین و بعد با حرکت دستتون به همراه اسفنجی که یه مقداری نمدارش کردین فرم دالبری اطرافش رو باید ایجاد کنین. اینجا دقت کنین احتمال ترک خوردن خمیرتون خیلی زیاده چون که یک دفعه شما یه فشاری بهش میارین و فرمش رو حالت دالبر میکنین. اگر که این اتفاق افتاد اصلا اشکالی نداره، طبیعی کاملا. فقط سعی کنین ترک ها رو بگیرین با استفاده از اسفنج و یه مقداری آب. اگر که با اسفنج و آب نرفت میتونین با ابزارتون یا با ناخونتون ترک ها رو محو کنین که اون شکلی فقط خشک نشه و تو کارتون بمونه. بعد از اینکه خمیر خشک بشه خودش چسبندگیش زیاده، محکم میشه. فقط سعی کنین ترک ها فرمشون نمونه توی کار و محوش کنین. بعد از یک روز کامل کار شما خوش شده. دقت کنین که نایلون رو تو ساعتهای اولیه روی کارتون بذارین بمونه. بعد از 1-2 ساعت برش دارین که کامل هوا بخوره و خشک بشه. بعد از یک روز بعد میتونین سنباده بزنین. بعد از سنباده یه مقداری اسفنج و آب میزنین بهش که تمیزکاری های نهاییش انجام بشه. بعد از اون میریم سراغ نقاشیش. برای نقاشی اول کارتون رو یه زمینه سفید ساده باید بزنین. رنگتون رو رقیق کنین که رد قلم کمتری بمونه و کارتون تمیز باشه. برای اینکه پوشانندگی کاملی به کارتون بده یه مرحله که رنگ کردین بذارین زمینه خوش بشه، دوباره یه دست دیگه رنگ کنین، یعنی 2 دست رنگ بزنین. وقتی که کاملا سطح کار کاملا سفید و یک دست شد میریم سراغ نقاشی گل‌ها. همونطور که بهتون گفتم من میخوام تم بهاری به کار بدم و ترکیب رنگایی که
که استفاده میکنم ترکیب رنگ‌های پاستلی هست. برای اینکه رنگ‌های پاستلی رو بتونیم به دست بیارین شما باید از رنگ‌های فلورسنت استفاده کنین. ما توی بازار چند نوع رنگ‌های اکریلیک داریم. یه نوع رنگ‌ها هستن که رنگ‌های معمولی اکریلیک هستن. نوع بعدیش رنگ‌های فلورسنت هستن. فلورسنت ها توی اکثر لازم تحریری ها هم پیدا میشن. رنگ‌هایی هستن که در واقع شارپنس زیادی دارن، یعنی خیلی در پیگمنت های رنگی بالایی دارن و حالت رنگ‌های فسفوری تقریبا میشه بهشون گفت، اما پوشانندگی خوبی ندارن. به تنهایی نمیتونین استفاده کنین. بهتره که برای اینجور کارها قاطی رنگ سفید ترکیب کنین و رنگ‌های پاستلی باهاش بسازین. توی این ویدیو من الان از صورتی فلورسنت و بنفش فلورسنت و همینطور آبیش استفاده میکنم. صورتی رو همراه با سفید میتونین ترکیب کنین و یه صورتی روشن پاستلی بهتون میده. بنفشش هم همینطور. خود این رنگا رو من از فروشگاه رها تهیه کردم. پیجشون رو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم. میتونین از اونجا تهیه کنین. خیلی رنگای جذابی هستن. برای این سبک کارها خیلی ترکیب رنگای خوشگل و پاستلی بهتون میدن. رسیدیم به بخش مورد علاقه من و بخش نقاشیش. نقاشی کردن انواع گلای بهاری یکی از چیزای جذابیه که من خیلی دوستشون دارم. توی این قسمت دیگه آزاد هستین هر نوع گل و هر ترکیب رنگی که دوست دارین استفاده کنین، بسته به سلیقه خودتون یا بسته به اون ترکیب رنگی که میخواین به دیزاین خونه‌تون بیاد یا اون قسمتی که میخواین استفاده کنین چه ترکیب رنگی مناسبش هست. میتونین ترکیب رنگ‌های مختلفی شما استفاده کنین. من اول با همین صورتی در واقع خیلی فسفوری رنگی که ساختم یه سری گلای ریز پایین کار انجام میدم. سعی کنین ریز کاراتون رو انجام بدین، یعنی گلای خیلی ریزی با ظرافت کار کنین که فضای بهار رو بیشتر برای این بشقابتون تداعی کنه. خیلی سایزهای بزرگ داخلش کار نکنین و سعی کنین تنوع رنگی بهش بدین، کنتراست رنگی بهش بدین و در این حال رنگایی رو انتخاب کنین که با هم هارمونی داشته باشن و هارمونی داشتنش خیلی مهمه. برای ساختن صورتی که من از صورتی فلورسنت و سفید استفاده کردم، اون سبزابی با در واقع آبی رنگ سوداکو بود، با رنگ فیروزه‌ای سوداکو بود که یه کوچولو بهش سفید زدم و این سبز رو هم با سفید ترکیب زرد و یه مقداری سبز شماره 37 ساختم. چون من همه کارم تم پاستلی میخواد داشته باشه، پس به همه رنگام یه کوچولو سفید زدم که این تم توی کل کار هارمونیش حفظ بشه و رنگا خیلی با هم دیگه متفاوت نباشن، همشون خیلی روشن باشن. این سبزی هم که الان میبینین با سبز شماره 43 که همون سبز ویردین بهش میگم، اون سبزی که سرده تقریبا ساختم، به اونم یه مقداری سفید و همینطور از اون صورتی زدم که هارمونیش با اون صورتی روی کار حفظ بشه.
برای ترکیب اون نارنجی روشن از زرد و قرمز استفاده کردم و این بنفشی که میبینین هم با همون بنفش فلورسنت ساختم و یک کوچولو بهش سفید زدم که پوشانندگی خوبی داشته باشه. برای اینکه کار کردن براتون راحت تر باشه مدام کارتون رو بچرخونین. این باعث میشه که راحت تر بتونین قلم بذارین، دورگیری کنین و ظرافت بدین به کارتون. این نکته رو بهتون بگم که اگر کلا دوست دارین نقاشیتون قوی تر بشه، نقاشی های این شکلی تزئینی رو بیشتر یاد بگیرین، بهتر یاد بگیرین، ترکیب رنگ رو بهتر بشناسین و همینطور خطتون قوی بشه که بتونین خطوط این شکلی رو با جسارت بیشتر و بدون لرزش دست بذارین، پیشنهاد میکنم دوره مقدماتی نقاشی رو سفال من رو شرکت کنین که توی پیجم میتونین سر بزنین و اونجا اون دوره رو کاملا سرفصلاشو ببینین و اگه دوست داشتین ثبت نام کنین. آدرس پیج من توی دیسکریپشن هست.
اینجا دیگه میتونین جزئیات بیشتری به کارتون اضافه کنین که دست خودتونه. دقت کنین هر چقدر جزئیات کارتون بیشتر باشه کارتون متفاوت‌تر و جذاب‌تر میشه و جزئیات رو پس اصلا از دست ندین. برای مرکز گلای بنفشم من آبی اولترامارین استفاده کردم، اون گله ریزم که با قرمز کادمیوم و زرد بود و در نهایت یه نارنجی روشن که تقریبا شبیه رنگ اوکر هست برای دور تا دور کارم در نظر گرفتم. اگر رنگ طلایی دارین به نظرم رنگ طلایی براش بزنین هم خیلی قشنگ میشه، ولی خب اگر ندارین میتونین مثل من از یه نارنجی زرد روشن استفاده کنین. بعد از این مرحله کار شما باید وارنیش بخوره، یه لایه باید وارنیش بزنین. حالا یا میتونه به صورت وارنیش مایع باشه یا به حالت اسپری کیلر باشه. بعد از اون کار شما براق میشه، میتونین آماده میتونین استفاده کنین و آماده است برای استفاده کردن. حالا بریم نتیجهش رو ببینیم. این شد نتیجه کار. شما میتونید به عنوان جا جواهری استفاده کنین، ولی خب من همونطور که گفتم به عنوان جای نمک باشه قراره که برای مامانم باشه و خیلی هم ذوق کرده دوستش داشت. امیدوارم شما هم بسازین، لذت ببرین از این طرح و از این پترنی که کار کردین. میتونین تو ظروف دیگه هم استفاده کنین، کاسه و پیاله بسازین یا انواع بشقاب‌های دیگر رو بسازین. یه آموزش بشقابی قبلا توی ویدیوها داشتیم که تبدیلش کرده بودیم به جا شمعی، لینک اونو براتون میذارم، اگه دوست داشتین میتونین اون آموزش رو هم ببینین. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم نظرتون رو بهم بگین. کانال رو سابسکرایب کنین و از این ویدیو حمایت کنین تا من انگیزه بگیرم برای ادامه این آموزش‌ها. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.